خلاصش این که میخوام نگاهی بندازم به تحول شکل و مفهوم بیخدایی از طریق مرور سریع اونچه که انسان در طول هزاره‌های گذشته از این پدیده ثبت کرده. کفر، الحاد، بیخدایی، ماده‌گرایی، آتئیسم یا هر اسمی که روش میذارین هم مثل هر پدیده انسانی دیگری نه یک شبه به وجود اومده نه پریشب. یعنی برخلاف انتظاری که شاید برای خیلی از ما ایجاد شده باشه، پدیده بیخدایی پدیده مدرنی نیست و تو این اپیزود میبینیم که عمری داره به درازای تاریخ خود مفهوم خدا که مفصل حالا ویدیوشو ساختم هستش توی همین پلیلیست. کاری که میخوام تو این اپیزود بکنم اینه که برم ببینم آیا شواهد این بیخدایی رو میتونیم در عصر انسان غارنشین ببینیم توی بخش اول اپیزود. بعد نگاهی میندازم به اون چه که انسان بعد از اختراع خط توی تمدن‌های مختلف در رابطه با تفکرات و اعتقاداتش در رد خدا و دین و اینا ثبت کرده. و در پایانم فقط تیتروار اشاره میکنم به نقطه عطف‌های بیخدایی در عصر مدرن. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از عیش جمعیه که تقدیم حضورتون میشه. در این کانال 2 تا پلیلیست اصلی وجود داره. یکی محفل ققنوسه که اختصاص داره به خوانش و تفسیر متون اسطوره‌ای و کهن با رویکرد جامعه شناسی که خیلی وقتا سریالی هم میشه، و در کنارش پلیلیست عیش جمعی رو داریم که موضوع محوره، تک اپیزودیه و به موضوعاتی میپردازه در رابطه با دین، اسطوره و جامعه. خب همین اول بدون مقدمه این ادعا رو خدمت شما مطرح میکنم، بعد توضیحش میدم و ببینیم آیا برای شما هم قانع کننده هست یا نه. این که بیخدایی یا ناباوری عملی همزاد و همراه همیشگی باورهای اولیه در عصر غارنشینی بوده. یعنی همونطوری که ما قبلا توی ویدیو تاریخ خدا دیدیم که میتونیم رد اونچه که بهش میگیم خدا رو در زمان غارنشینی بزنیم، رد بیخدایی یا حالا مادیگرایی هم میتونیم همزمان بزنیم. حالا چجوری؟ یکی یکی استدلالامو میگم خدمتون ببینیم. خب برای این کار اول از همه یه نگاهی اگر بندازیم به تکامل، یه چیزی به ما میگه که مغز انسان امروز همون مغز انسان غارنشینه. یعنی چی؟ یعنی وقتی تو تکامل نگاه میکنیم، برای اینکه 2 تا گونه رو از هم جدا بکنیم و یا تغییری رو بتونیم ردشو بزنیم که بگیم یه موجودی یه تغییری کرده که اینقدر تغییر اساسیه که دیگه این موجود جدید هیچ ربطی به قبلی نداره، قضیه میلیون سالیه. و ما میدونیم که این هوموساپینس یه 200-300 هزار سال پیش یه تغییرش، یعنی در واقع تکاملش تموم شده و ما دیگه لیبل میزنیم هوموساپینس 200-300 هزار سال پیشه قضیه. و از 200-300 هزار سال پیش تا الان اونقدر زمانی نیست که ما بگیم انسان امروز با انسان اون موقع تفاوت اساسی داره. این گزاره اول. حالا اگر اینو قبول بکنیم، از این گزاره یه گزاره دیگه ای نتیجه میشه. اون هم اینه که پس مکانیزم ها، ابزارها و شیوه عملکرد مغز امروز شبیه اون موقع است دیگه. یکی از این ویژگی ها تکثره. یعنی وقتی امروز ما داریم در یک جهان متکثری زندگی میکنیم و در تاریخ معاصر خودمون و هر وقت در واقع سراغ میگیریم تفکرات متکثرن، عقاید، سلایق، نمیدونم اینا متکثرن و افکار، میتونیم به راحتی بگیم که خب پس انسان غارنشین هم در یک وضعیت متکثری داشته زندگی میکرده دیگه، پس همشون جهان رو یه شکل نمیبینن، در نگاهشون، در جهانبینیشون فرق داره. یعنی میتونیم بگیم که اگر کسانی اون دوره زندگی میکردن که رو در و دیوار غارها اون ساحر و اون سرور حیوانات و اینا رو نقاشی میکردن به عنوان خدایی که داشتن کم کم شکل میدادن، همون موقع کسایی بودن که جور دیگه ای فکر میکردن. خب این رو آقای ویلیام جیمز میاد توضیحش میده و براش یه
سال 1907 براش یه توضیحی ارائه میده. میگه که ذهن انسان دو جور کار میکنه. یعنی آدم‌ها بر اساس کارکرد ذهنشون، بر اساس به قول خودش سنخ روانیشون دو دستن. یک سرسخت ها، یعنی تاف مایندد، که اینا تجربه گران، مادیگران، واقع بینن، شکاکن، نمیدونم متکی بر واقعیت های سخت حسی کار میکنن و به استدلال های انتزاعی و فانتزی مذهبی هم علاقه ندارن. این یه دسته سرسخت ها. یه عده نرم سرها هستن، تندر مایندد. اینا عقلگران، شهودیان، ایدالیستن، خوشبینن، مذهبیان، نمیدونم گرایش عرفانی دارن. اینا این شکلی زندگی میکنن، این شکلی مغزشون کار میکنه. این تفاوتی که آقای ویلیام جیمز توضیح میده رو یه انسانشناس برجسته‌ای به نام پل رادین بعدن میره یه جور دیگه، حالا میخواد همینو استفاده میکنه و یه جور دیگه توضیحش میده. این آقای پل رادین بلند میشه میره و سالها در میان بومیان آمریکای شمالی زندگی میکنه. میره تو قبایل بدوی آمریکای شمالی. میخواد چی رو ببینه؟ میخواد ببینه این توضیحی که ویلیام جیمز داد در مورد با مشاهده رفتار در قبایل بدوی میشه توضیحش داد، میشه ثابتش کرد یا نه. که بعد نتیجه کاراش شد توی کتابش سال 1927 یک کتاب مفصل و درخشانی می‌نویسه به نام انسان بدوی به مثابه فیلسوف، Primitive Men as Philosopher. چیزی که از مطالعات آقای پل رادین به درد بحث ما میخوره و خیلی برای ما جالبه اینه که نه تنها بحث جیمز ثابت میشه، یعنی دو جور اون توضیحی که جیمز میده رو میبینه و میتونه مشاهده کنه که اینا دو جور فکر میکنن، بلکه یک آماری هم میزنه بیرون که خیلی جالبه. این آمار بر من خیلی روشنگر بود. این که نشون میده اون افراد سخت سر تو اکثریتن و اون نرم سرا در اقلیتن. یعنی اون کسایی که میشینن تفکرات مذهبی میبافن و اونا که شمنیسم اجرا میکنن و نمیدونم اسطوره میبافن و اینا در یه اقلیتی هن، حتی در همون قبایل بدوی، ولی از اونور بدن اکثریت جامعه عملگران. اینا چیزن، مرد عملن، به قول خودش the man of action. اینا با جهان عینی دست و پنجه نرم میکنن، با ابزار کار دارن، حل مسئله میکنن برای موارد روزمرهشون. به قولن یه دنبال اینن که یه دردی از زندگی روزمرهشون دوا بکنن. حالا این برای من این سوالو ایجاد کرد که آیا این اقلیت اکثریته برای انسان غارنشین هم واقعا بوده؟ چون حالا زمانی که این قبایل بدوی رو این داشته مطالعه میکرده آقای پل رادین که زمان معاصره، فقط ویژگی های اون قبیله‌ای که داره بررسی میکنه یه خورده میتونیم بگیم بدویه، مثلا تکنولوژی زده نیست و اینا. و برام این سوال شد که اینو میشه تعمیم داد، این آمار اقلیت اکثریت رو؟ و چیزهایی پیدا کردم که الان باتون به اشتراک میذارم که نشون داد بله کاملا این اکثریت اقلیت قابل دسته‌بندیه و قابل تعمیم به انسان غارنشین. اولا اگر یادتون باشه، حالا اگر دیده باشین یا یادتون باشه یا بدونید، ما میدونیم که انسان‌های غارنشین شواهدی رو برای ما به جا گذاشتن از این که تدفینشون، خاکسپاریشون با یه مراسمی همراه بوده و گفتیم که این، یا حالا گفتیم توی ویدیو تاریخ خدا منظورمه، ولی حالا توضیحش اینه که وقتی دارن با یه آیینی تدفین میکنن نشون میده که اینا به یک چیزی شبیه رستاخیزطور اعتقاد دارن، یا این که مثلا زمان رو میشناسن، یه همچین چیزی. یه خورده داستان معنوی میشه، یه خورده این مفهوم معنویت و جهان دیگر و اینا خودشو داره نشون میده. اما نکته اینه که این شواهدی که از این دست خاکسپاری ها ما پیدا کردیم کاملا در اقلیتن. یعنی یک عالمه، یعنی عمده شواهدی که از خاکسپاری وجود داره از در انسانهای اون دوره اینه که اونا هم مثل حیوانای دیگه و مثل در واقع گونه‌های قبل از این خاکسپاری با آیین
اجسادشون رو بدون هیچ تشریفاتی یا رها کردن یا همینجوری دفن کردن که یه بخشیش مثلا شواهدی هست دیگه. حالا من اینا همه رو دونه دونه پیدا کردم ولی خلاصش اینجا فقط اون موارد رو برای شما میگم، ولی همه اینا قابل ردیابیه و اینکه مثلا هر کدوم رو مشخصا من گشتم و پیدا کردم که کجا چجوری تو کدوم غار یا تو کدوم مثلا محوطه اینا این شکلی پیدا شده. آره خیلی هاشون که یعنی عمده شواهد دفن و خاکسپاری اساساً اولا میگم بدون آیینن، یعنی هیچ چیز مشخصی ندارن. خیلی جالبه که بعضی از این دفنها، بعضی از این خاکسپاری ها صرفاً کاربردی بوده، یعنی انگاری که یه چیز بهداشتی بوده، چون مثلا یه سری گور دست جمعی پیدا شده که سری استخون رندوم همجوری ریختن رو هم و مثلا خاک کردن اونجا. خب نشون میده که این خیلی عملگرا بوده این قضیه براشون، یا اینکه بهداشتی بوده یا همچین چیزی، یعنی کاملا پاکسازی طور بوده، یعنی خیلی مثلا تقدسی توش دیده نشده یا فلان فلان. یه سری جا قضیه جالبتر هم میشه. یه سری جاها با مطالعه‌ای که روی اون استخونهایی که اونجا دفن شده انجام میدن، میبینن رفتارهایی با اون استخونا شده درست مشابه مثلا اسب و گوزن و اینا که برای تغذیه میکشتنشون، قصابیشون میکردن. یعنی خیلی قضیه دیگه حتی از دفنم از صرفاً خاکسپاری هم نوع هم فراتر میره و ماجرا به این میرسه که یه سریا قصابی میکردن، یعنی جسد یه انسان مرده براشون صرفاً یه ماده یا یه گوشت بیولوژیکه، هیچ معنی مفهوم دیگه ای نداره. از اون طرف برام جالب شد که ببینم اون غارهایی که ما دیدیم یا میدونیم که اینا محرابن، اینا نمیدونم یه مکان معنوی و مذهبی هن، این چی؟ آیا اینم اون اقلیت اکثریت توش مشاهده میشه؟ دیدم بله. و اکثریت غارها و فضاهای زیست انسانی که پیدا شده تقریبا مثلا با یه نسبت 90-10 غیر مذهبی و غیر معنوی اساساً. یه مورد دیگه، یه سری کمپ های کوتاه مدت شکار داریم در همون دوره ها که اینا توش خیلی چیز جالبی پیدا میشه. یکیش اینه که یه سری ابزار پیشرفته هست، یعنی مثل تبر دستی اونجا وجود داره یا مثلا نیزه هایی پیدا شده که تقریبا با طول 2 متر و بعد کاملا آیرودینامیک، یعنی یه جوری طراحی شده این و ساخته شده این نیزه ها که مثلا دقیقاً مکانیزم شبیه همین نیزه هایی که توی پرتاب نیزه المپیک امروزی استفاده میشه، دقیقاً همونقدر دقیق و کاربردی. خب این داره به ما میگه که اینا قدرت ابزارسازی داشتن. اینا از اون طرف باز مثلا یه سری ابزارهای معروف به ابزارهای موستری پیدا میشه که منظور همین سنگایی هن که نوکشو تیز میکنن، برای ابزار برش استفاده میکنن. اینا مثلا دوکی شکله یا مثلا دیسک درست میکنن فلا اینا. خب داره میگه چی؟ میگه ببین این همه جا وجود داره که انسان توش ابزار تونسته بسازه، مجسمه، یعنی قدرت پردازش سنگ و اینا بوده، همه اینا بوده، اما در این مکانها نه تندیس زن و مرد و حیوان و اینا هیچی وجود نداره، رنگامیزی نمادینی وجود نداره، هیچ محرابی درست نشده، کاملا کاربردی. از اون طرف خب به لحاظ در واقع پلنینگ یا به لحاظ مثلا اختصاص فضا توی غارها و اینا هم بحثشو کردیم که اگر محرابی میخواستن بسازن اینا رو جدا میکردن از زندگی روزمره، میبردن یا یه غار بیرونی یا اگر هم تو غار خودشون بود توی دالانی باید از توی مثلا سینه‌خیز یه تیکای رد میشدن اون ته، اینا از دم دست و از در واقع زندگی روزمره دورش میکردن. خب اینم باز در یک اقلیتیه دیگه. اکثریت اون غارهایی که وجود داره اساساً همچین چیزایی اصلا نیست، صرفاً اینه که اونها یه محل زندگیه و خیلی آرایششون صرفاً کاربردیه. یعنی وقتی مطالعه میکنی میبینی مثلا آتشدانی رو میذاشتن تو دهانه غار برای اینکه گرما و دود و اینا رو بده بیرون، مثلا بتونن اونجا زندگی بکنن. از اونور فضای میانی رو به عنوان بخش خواب و یا مثلا کارگاه ساخت سنگ و اینا استفاده میکردن. و خیلیا گفتم اون انتهای غار رو که دیده بودیم به عنوان محراب و اینا، باز اون میگم اون در اقلیت، اکثریت فضایی که اون انتهای غار وجود داشته برای محل دورریز استخون و فلان و پسماند و اینا دیگه.
از این استفاده ها میکردن، در نتیجه کاملا زندگی مادی. خب حالا اگر همه این شواهد رو بذاریم کنار هم، به نظرم میشه اینجوری نتیجه گرفت که انسان غارنشین هم دقیقاً مثل همین انسان امروز دو دسته مختلف باور داشته، باورهای معنوی و یه سری باورهای مادی که حالا هر کدومش، هر دوتاش خب در طول زمان چکش خورده، شکل گرفته اینا. حالا میریم به سراغ زمانی که دیگه انسان خط داره و داره افکارش، احساساتش، باورهاش رو ثبت میکنه به صورت کاملا نوشتاری، مکتوب، نه به صورت نقاشی های گنگ رو در دیوار غار و فلان و اینا، یا مثلا آیین‌هایی رو رمزگونه بخواد، نه، خیلی مشخصا زبان داره، خط داره و داره مینویسه. خود همینم البته یه توضیح کوچیکی هست برای اینکه ما بگیم تفکرات مادیگرایانه یه خورده قدمتش بیشتر از ثبت هامونه دیگه. یعنی ما اولین ثبت هایی که از انسان داریم مشخصا مثلا چه می‌دونم گیلگمش رو داریم یا مثلا الواح سومری و اینا، اولین چیزهایی که انسان به عنوان چیزی که خط تو دستشه و داره به عنوان ابزار ازش استفاده میکنه، به محض اینکه داره ثبت میکنه داره دغدغه هاشو اینا رو ثبت میکنه دیگه و میبینیم مادیگرایی توش هست فلان فلان، که حالا توی بخش بعدی میخوایم بریم به سراغ ثبت هایی که انسان در تمدن های مختلف از تفکرات مادیگراییش انجام داده. خب با مصر باستان شروع میکنم و سرود چنگنواز. توی مصر باستان این سرود چنگنواز یک کتگوری محتواه، یعنی مثلا امروز چجوری میگیم مثلا این داستان کوتاست یا این ناداستانه، این نمیدونم جستاره، اینم یه کتگوری محتوا بوده. چی بوده؟ یه چکامه یا شعریه که همراه با تصویر مردی نابینا در حال نواختن چنگ بر دیواره مقبره ها حکاکی میشه، که خب این تصویر موزیسین نابینا رو هم خیلی داریم دیگه، یعنی هم توی آفرینش سومری داریمش مشخصا، هم خب مثلا رودکی رو داریم خودمون، ولی این خیلی پرتکراره این موتیف. این هم همینه و اینا یه دونه نیست، یعنی مقبره های مختلف شعرهای سرود چنگنواز مختلفی دارن مخصوص خودشون. حالا اینا موضوع این سرود چنگنواز چیه؟ موضوعش در واقع بیشتر نزدیک به همون فلسفه کارپ دیم، دم را غنیمت شمردن، خوش بودن، این که مثلا به فکر زندگی الان بودن و اینا، که یه نمونه حالا کوتاهش رو اینجا انتخاب کردم که بخونم، نمونه‌های بلندترم داره، حالا شاید بعداً خوندمش، خیلی جالبن، مثلا نگاه‌های خیلی رندانه‌ای توشه بعضی وقتا. نمونه رو که اینجا انتخاب کردم از مقبره اینتفه که مال دوره پادشاهی میانه است توی مصر و یه رونوشتیش هم در پاپیروس حریص 500 باقی مونده. متن اینه: او سعادتمند است این شاهزاده نیک فرجام، مرگ سرنوشتی مهربان و آرام است. نسلی می گذرد و نسلی دیگر بر جای می ماند، درست از روزگار نیاکان باستان تا بدین سو. خدایانی که پیش از این زیستند اکنون در آرامگاه‌هایشان آرمیدند و اشراف زادگان متبرک نیز در گورهای خود مدفون گشتند. اما آنان که آن مقبره های سترگ را بنا کردند اکنون جایگاه و نام و نشانشان برباد رفته است. بر سر آنان چه آمده است؟ من سخنان ایمهوتپ و هرددف را شنیدم، همان فرزانگانی که گفتارشان هنوز کلمه به کلمه بازگو می شود، اما از آرامگاه هایشان چه خبر؟ می بینید داره به سخره می گیره آرامگاه ساختن و اینا. دیوارهایشان فرو ریخته و ویران گشته و جایگاههایشان چنان ناپدید شده که گویی هرگز وجود نداشتند. هیچ کس از آن سو باز نمی گردد، از دیار مردگان. هیچ کس از آن سو باز نمی گردد تا از نیازها و احوالشان برای ما سخن بگوید یا دلهای ما را آرامش بخشد، تا روزی که ما نیز روان شویم بدانجا که آنها رفتند. پس دلت را شادمان دار، فراموشی و غفلت به سود توست، تا زنده‌ای فرمان دل خیش را پیگیر. بر سرت مر مکی، روغن معطر، بر سرت مر مکی بنشان،
جامه ای از کتان ناب و فاخر برتن کن. پیکرت را با روغنهای شایسته خدایان مسح کن. شادیهایت را روی هم انباشته ساز و مگذار اندوه بر قلبت چیره شود. به ندای دلت گوش بسپار و شادمانیت را برگزین. بر روی زمین کارهایت را آنگونه کن که دلت فرمان می دهد. زیرا هنگامی که آن روز ماتم و سوگواری برای تو فرا رسد، آن خسته دل ازیریس خداوندگار مردگان به مویه های سوگواران گوش نخواهد سپرد و هیچ ناله و زاری انسانی را از قعر گور نجات نخواهد داد. روزگارت را به جشن و شادمانی بگذران و از آن خسته مشو. هان به هیچ کس اجازه داده نشده تا مال و اموالش را با خود ببرد. هان هیچ انسانی که از این جهان رخت بربست هرگز بدان باز نگشته است. میبینید دیگه داره یه خورده خوشباشی و همون تفکری که بعدن خب خیام هم این شکلی فکر میکرده و کارپ دیم توری و اینا، داره راجع به مرگ و اینا صحبت میکنه. یه متن دیگه هست باز تو همین مصر باستان که روی پاپیروس برلین 3024 ثبت شده. حالا اونجا هستش، عدداشو میگم برای که اگر خواستین سرچ کنین پیداش کنین دقیقشو بتونین. خیلی گفتگوی جالبیه، یعنی خیلی متن جالبیه و حتما یه اپیزود مفصل خود متن رو میخونم. مثلا لامصب انگاری که مثلا امروز یکی این متن رو مثلا نوشته با موبایل، مثلا میخواد مثلا فرض کنین اگه امروز بود یه ویدیویی بود با موبایل که بفرستن برای مثلا یه شبکه معاندی. دقیقاً داستان اینه که یه یاروی ناامیده از زندگی میخواد خودکشی کنه، بعد داره از بدبختیاش میگه، داره از گرونی میگه، داره از نمیدونم فقر میگه، یه جا شاکیه میگه میخوام نهار بخورم، زنم میگه نهار رو نباید کام بخوری، نصفشو باید بذاری شب بخوری. و از این داستانا. و بعد اونجا میگم اسمش هست گفتگوی مرد ناامید با روحش. یه تیکه ایشالا براتون یه تیکه کوتاهشو میخونم، خیلی متن بلندیه. روحم دهان به پاسخم گشود، تا آن چرا گفته بودم جواب دهد. اندیشیدن به تدفین و گور، تنها اندوه و دلتنگی می آورد. اشکها را سرازیر می کند و انسان را در ماتم می نشاند. گور یعنی آدمی از خانه‌اش بیرون رفته و بر شیب تپه‌ای در بیابان رها شده. جایی که هرگز کسی برای دیدن خورشید از آنجا نخواهد گذشت. آنان که بناهایشان را با سنگ خارا برپا ساختند و درون اهرام حجره‌ها تراشیدند، مردانی نیک کردار و شایسته، به محض آنکه سازندگانشان به جرگه خدایان پیوستند، سنگهای پیشکش گورهایشان از نبود بازمانده‌ای درست مانند سنگ گور رنج دیدگانی که بر خاکریزهای کنار آب مردند، لخت و تهی بر جای مانده است. آبها بخشی از پیکر او را فرا گرفتند و نور خورشید نیز بر او میتابد و ماهیان لب آب با آنها سخن میگویند. به من گوش بسپار، هان گوش سپردن برای آدمیان نیکوست. روز خوش و شادمانی را در پیش گیر و غم و اندوه را به فراموشی بسپار. خب میبینید که دقیقاً داره میگه آقا بیخیال، اصلا به مرگ فکر نکن، نه به زندگی فکر کن و نمیدونم همین زندگی الان تو همون مفهومه که راجبش صحبت کردیم. خب چیزای دیگه هم هست، متنای دیگه هم هست توی مصر باستان که جالبه. یه سری مثلا ستایش کاتبان و کتابها در برابر پوچی مقابر. آنان برای خود اهرامی از مفرق ساختند و سنگ قبرهایی از آهن برپا کردند، اما مقابرشان فرو ریخت و کاهنان آرامگاه‌هایشان ناپدید شدند. نامشان از یادها رفته است، اما کتاب و نوشته هایشان است که نام آنها را تا ابد زنده نگه داشته است. یک کتاب برای انسان سودمندتر از یک مقبره استوار یا یک عمارت در دیار باختر است. دیار باختر توی حالا تفکر مصر باستان به اون دنیا میگن دیار باختر، غرب. تصورشون این بوده که وقتی آدم میمیره میره غرب، چون خورشید از توی غرب غروب میکنه. قبراشون هم میرن زل غربی نیل میسازن همیشه. یه سری اسنادی هم هست که نشون دهنده اینه که یه سری آدم رفتن مقابر سلطنتی رو غارت کردن. حالا اینا چیزایی که من دیگه خودم کشتم بیرون دیگه، این متنایی که داشتم نگاه میکردم دیدم مثلا کسی که میخواد بره یه قبر سلطنتی رو غارت بکنه احتمالاً
نه ترسی از انتقام خدایان داره، نه ترسی از نفرین فراعنه و اینا داره دیگه. مثلا خیلی هم مسئلهش عذاب جهان مردگان و اینا نیست. تو اینا چیزایی بوده که برای خیرخواهی آدما رو باش میترسوندن دیگه. وقتی اینا هست و اینا ثبت شده، نشون میده که خب اون آدما مشخصا خیلی محل به خدایان نمیذاشتن، مسئلهشون نبوده عذاب و جهنم و فلان و اینا. میرفتن مثلا نظرایی مثلا توی معابد رو میدزدیدن، و یا خب توی به خصوص توی مصر مقبره ها رو دیگه میدونید دیگه، با طلا و خیلی با تزیینات مختلفی پر میکردن و اینا حتی میرفتن نبش قبر میکردن و تو قبر رو خالی میکردن. خیلی حرکت های اینجوری، و خب نشون میده که اینا اصلا اعتقادی ندارن دیگه، و ما هم دنبال همینیم دیگه که ببینیم آیا چیا نشون دهنده اینه که این تفکر مادیگرایی یا باور نداشتن چجوری وجود داشته. یه جایی هست توی یکی از سرود آدمخواری که یه جا خدا رو تهدید میکنن اصلا. میگه اگر فلان بیماری را شفا ندهید یا فرمان مرا نبرید، کشتی خورشید یا رع، کشتی خورشید را متوقف خواهم کرد، معابد را به آتش خواهم کشید و استخوان‌های ازیریس را به نیل خواهم انداخت. هیچ عملاً یارو خودش نه تنها خداش رو قبول نداره، بلکه تهدیدش هم میکنه. یه مثال دیگه که خیلی جالبه و مرتبطه به بحث ما توی مصر باستان، یه پادشاهی به نام اخناتون 1350 قبل از میلاد، مال دوره سنتی امارنه. اینم یهو بامزه است. این وسط اون همه دم و دستگاه نمیدونم ازیریس و نمیدونم جهان مردگان و اون کتاب مردگان و اون نظام خدایگانی و آمون و فلان داستانی که تو مصر هست، یهو واسه خودش بلند میشه اون وسط یه دینی علم میکنه، یه فرقه علم میکنه، یه جور یکتاپرستی خورشیدی، آتون. یهو میگه اینو باید چیز کنیم، مثلا چه میدونم کل اون نظامی زدان رو باطل اعلام میکنه و بعد مثلا نام آمون رو از همه کتیبه ها میده پاک کنن و یا معابد رو میبنده، یه انقلابی میکنه واسه خودش، ولی خب ملحد میدوننش و مثلا خیلی علیهش چیز مینویسن. خب ما وقتی میریم سراغ میان رودان باستان یا بین النهرین باستان، همچنان مفهوم بیخدایی نظری به معنای که امروز میشناسیمش، یعنی اثبات فلسفی عدم وجود خدا، اینجا هنوز شکل نمیگیره. کیهان شناسی، اون جهان بینی اون دوره هم چنان با طبیعت درآمیخته است که خیلی سخت جدا کردن مفهوم خدا و اینا از هم دیگه مثل امروز. اما در این حال توی الواح میخی اون دوره متنای خیلی جالبی میبینیم که در واقع یه جور شکاکیت وجودی توش هست، یه جور عصیان اخلاقی میتونیم ببینیم علیه خدایان و یه جور بی‌اعتنایی به شریعت میتونیم سراغ بگیریم. حالا نمونه هاشو چند تاشو ببینیم. یکیش توی حماسه گیلگمشه، توی لوح 11 توی داستان طوفان بزرگ. اونجا میبینیم که انلیل بدون هیچ دلیل اخلاقی موجهی، صرفاً به خاطر اینکه سر و صدای انسانا خوابشو به هم ریخته، یهو تصمیم میگیره بشر رو نابود کنه. خود همین روایت و این چنین روایت کردن ماجرا عملاً داره یه جوری طعنه میزنه دیگه، یه جور به طنز داره بیان میکنه. تازه بعد وقتی اینا طوفانم را میندازن، دقیقاً مثالش همینه. وقتی طوفان را میندازن، خودشون از این طوفانه، این خدایان خودش از همین طوفانه اینقدر وحشت میکنن که میگه مثل سگان به کنجی میخزند و ایشدار از کرده خود شیون سر میدهد. بعد جلوتر جایی که گیلگمش میره و آواره میشه و داره دنبال راز جاودانگی و اینا میگرده و میره در انتهای باغ شمش با شیدوری، زن میفروش یا میخانه‌دار، مواجه میشه در آستانه جهان. اونجا تو نسخه بابلی کهن، تو نسخه اکدی این سانسور میشه دیگه، راجبش صحبت کردیم توی خوانش گیلگمش. با شیدوری مواجه میشه تو نسخه بابلی کهن. در واقع عملاً شیدوری، یعنی قراره بره از شیدوری راز جاودانگی رو، آدرس جاودانگی رو بپرسه. شیدوری بهش توصیه همین کارپ دیم تور میکنه که متنی که بوده اینه. میگه گیلگمش به کجا چنین شتابان میروی؟ حیاتی را که در پی آنی هرگز نخواهی یافت.
هنگامی که خدایان انسان را آفریدند، مرگ را بهره آدمی ساختند و حیات جاودان را در دستان خیش نگه داشتند. پس تو ای گیلگمش شکمت را سیر کن، شب و روز پایکوبی کن و شادمان باش. هر روز را جشنی برپا کن، روز و شب برقص و بنواز. جامه‌های پاکیزه و نو بر تن کن، سرت را بشوی و تنت را در آب پاکیزه شستشو ده. به کودکی که دستت را گرفته بنگر و همسرت را در آغوش خویش شادمان دار، زیرا سهم و سرنوشت انسان در این جهان تنها همین است. باز میبینید که داره میگه که اصلا تو دنبال عمر جاودان خدایان واسه خودشون برداشتن، تو بهره انسان مرگه. داره باز هم یه جوری طنز داره دیگه، یه نقدی توشه. یه نمونه دیگه که خیلی جالبه، نمونه از یه متنی از یه لوحی به نام لودلول بلنمقی یا صالح رنجور. این متن و نمونه بعدی که براتون میخونم از الواح در واقع بین النهرین، اینا بحثش اینه، حالا شبیه هم هست واقعا، اینه که اینا ریشه های فکری کتاب ایوب توی کتاب مقدس، اون داستان صبر ایوب و اینا که آقای ربیعی درخواست داشتن، در واقع داستانش اینجاست، از اینجا شروع میشه که اینجا حالا یه فرقی با متن قبل داره. این مونولوگه، اسم شعره همون لودلول بلنمقی، معنیش میشه می ستایم خداوندگار حکمت را، چون حالا جمله اولیه که متن با شروع میشه. داستان اینه یه آدمی به نام شوبشی مشر شاکان، یه نجیب زاده متدینیه که این همه مناسک دینیشو اجرا کرده ولی دهنش سرویس شده، به خاک سیاه نشسته و کلی بلا سرش اومده. حالا داره میناله از این که نمیدونم این چیزه و این من چرا باید اینجوری سرم بیاد و فلان، یه جور شکایت میکنه. ولی حالا ته داستان دوباره البته میخواد نشون بده که یه چیزی هست ما نمیفهمیم، اشاره حکمتیه. اینو میگم این داستان ایوب، ولی خب یه جاهایش خب انتقادی وجود داره دیگه. و این در واقع اینجور متنا داره به ما نشون میده که ببین خب یه مشتی اون بیرون داشتن نقد میکردن دیگه که این متنا در جواب اونا به وجود اومده. ما کلی از شواهدی که به ما ثابت میکنه تفکر الحادی وجود داشته یا اعتقاد الحادی وجود، اعتقاد الحادی هم البته داستانی ها، الحاد وجود داشته و مثلا تفکر مادی گرایانه وجود داشته، توی ردیه هاست، یعنی زمانی که متون دینی دارن جوابشونو میدن. حالا یه تیکه از متن اینه، میگه مگر من مانند کسی رفتار کردم که برای خدایش قربانی نمیبرد و در هنگام غذا خوردن دعا نمیخواند، اما در عوض بیماری و مصیبت بر من تاختن گرفت. یا یه جمله که عیناً تو متن بعدی هم میاد، عین همین جمله اونجا هم هست، میگه آنچه نزد انسان نیکو می نماید در پیشگاه خدا جنایت است و آنچه در دل انسان منفور است نزد خدایش پسندیده. کیست که اراده خدایان را در آسمان دریابد؟ اینجا داره در واقع اونور داره یه شکی میکنه توی ارزش پرهیزکاری. اینجا هم یه نسبی گرایی اخلاقی رو داره به خدایان نسبت میده دیگه. یعنی میبینیم دیگه، یعنی تفکریه که میتونیم حدس بزنیم که خب در ادامه این ما چجوری میرسیم به آتئیسم. متن بعدی از همین میان رودان اسمش از تئودیسه بابلی. تئودیسه یه چیز مثلا معنیش حالت این که مثلا عدالت، مثلا درباره عدالت، مثلا همچین چیزی که خیلی جالبه. اینم حتما بعداً میخونمش کامل توی اپیزود، خیلی نکته داره. ولی قالبش اینه که یه مناظره فلسفیه، 27 تا بخش داره، 27 اپیزود در واقع داره، که منتها فرقش با قبلی که خوندیم، همون داستان صالح رنجور، اون مونولوگ، این دیالوگه. یعنی عملا اینجا یه شخص ستم دیده وجود داره که این شخص ستم دیده تا چیز میمونه دیگه، شاکی میمونه، ولی شخص دوم یه دوست محافظه‌کار، حالا به قول گفتنی ارتدوکس طوریه که سنتگراه و هر چی اون میگه این توجیه میکنه. یعنی هر گندی خدایان زدن این صداش در اومده، اون هی داره میگه که این آقا چیزه، این نمیدونم تو حکمتت، این حکمت خداست نمیفهمی یا نمیدونم فلان این داستانه. که خب یه نمونه هایشو براتون انتخاب کردم میخونم. شاکی، اون کسی که شاکیه برمیگرده میگه که آن که یوغ خدایش را بر دوش کشید
همیشه محتاج نان بود، اما آن که به درگاه خدایان نماز نگزارد بر داراییش افسوده گشت. میبینید چقدر تفکر شبیه قرقرای امروزیه که مثلا این آدمایی که یهو میخوان چیز کنن، مثلا قر بزنن به این که بابا این دین و اینا هم همش مسخره است، این خدا هم معلوم نیست چیکار داره میکنه، بابا این همه سال نماز خوندیم، این همه سال هم دین داشتیم فایده نداشت، بریم دنبال پول، اونو نگاه کن، نمیدونم هر کثافتکاری بگی، که همین قرقرای امروزیه دیگه. خیلی جالبه برای من. یا یه جای دیگه از متن میگه آنچه برای انسان، عین قبلی دیگه، آنچه برای انسان خوب به نظر میرسد نزد خدا گناه است و آنچه برای انسان پلیده است شاید نزد خدا پسندیده باشد. راه خدایان تاریک است و انسان آن را در نمی‌یابد. یه نمونه فوق‌العاده دیگه هست از الواح میان رودانی به نام گفتگوی بدبینی، دیالوگ آف پسیمیسم. نیهیلیسم مطلقه. این خیلی خوبه، خیلی خوبه. این متنه رو حتما یه بار کاملش رو میخونم. داستان یه دیالوگیه بین یه اربابی با یه غلامی، بعد این غلامه هر چی اربابه میگه باید تایید بکنه. بعد حالا متنش رو میخونم، بعد این 9 تا 10 تا 9 تا 10 تا بخش مختلف داره که دقیقاً همش همین ساختارش. حالا بخونم خودتون فرم متن دستتون میاد. 2 تا تیکش رو میخونم براتون که به بحث ما مربوط میشه. غلام: به آنچه میگویم گوش فراده. آری سرورم آری. شتاب کن و آبی برای شستن دستهایم بیاور. آن را به من بده تا برای خدایم قربانی به جای آورم. غلام اینجا تایید میکنه. قربانی کن سرورم، قربانی کن. مردی که برای خدایش قربانی به جای می آورد داد و ستدی رضایت بخش و سودآور رقم میزند و او وام پشت وام می ستاند، یعنی نعمت بر نعمت می افزاید. میبینید دیگه، اول میگه قربانی میکنم، بعد این میگه قربانی بکن، سود قربانی کردن رو میگه، بعد یهو ارباب حرفش عوض میکنه. نه غلام من نه شبیه چیز شد خشار مصطفی. نه غلام، من هرگز برای خدایم قربانی نخواهم کرد. قربانی من، حالا غلام جوابش میده، نه قربانی مکن سرورم، قربانی مکن. تو خدایت را عادت خواهی داد که چون سگی پیوسته به دنبالت راه بیفتد، آنگاه پیوسته از تو مناسک، تندیس‌های جادویی یا هر باج و چیز دیگری را طلب خواهد کرد. این چه طنز عجیبی توشه، خیلی باحاله. میگه قربانی نمی‌کنم، میگه آفرین قربانی نکن. قربانی کنی خدا پررو میشن، خدا پررو میشن، مثل سگ میافتن دنبالت، بازم چیزای دیگه میخوان، روشون زیاد میشه. و این عیناً همینه. یعنی وقتی میگه یه کاری رو میکنم، متن همینه ساختارش. میگه این کارو میکنم، بعد این سود انجام دادنش رو میگه، بعد میگه نه نمیکنم، بعد سود انجام ندادنش رو میگه. خیلی باحاله. میگم میخونیمش با هم. توی بخش 9 حالا ببینید چه جوریه دیالوگ. غلام: به آنچه میگویم گوش فراده. آری سرورم آری. کاری نیکو در حق سرزمین و میهنم انجام خواهم داد. پس انجام ده سرورم، انجام ده. مردی که برای میهنش کار نیکی به جای آورد، نیکوکاریش در سبد مردوک یا هم ایزد بزرگ بابل جای خواهد گرفت. اربابه میگه نه غلام، من هرگز برای میهنم کار نیکی انجام نخواهم داد. حالا غلام میگه مکن سرورم مکن. به فراز تپه ها و ویرانه های باستانی برو و در میانشان گام بردار. به جمجمه های مردمان فرودست و فرادست بنگر. کدام یک بدکار بود و کدام یک نیکوکار. میبینید دیگه اونجا خدایان اونجوری گند زد بهشون، گفت قربانی کنیم مثل سگ میافتن دنبالت، بازم میخوان. اینجا هم داره میگه اصلا کار خیر برای چی بکنی؟ برو تو قبرستون نگاه کن ببین اونایی که کار خیر کردن با اونایی که کار خیر نکردن اصلا فرقی میکنن؟ اصلا چیزی میبینی واقعا؟ بعد یه جای دیگه هم راجع به مرگندیشی و اینا، این آخرشه. خیلی جا اصلا سور آل متن واقعا. غلام: به آنچه میگویم گوش فراده. آری سرورم آری. پس در این جهان چه چیزی نیک است؟ حالا نگاه کن ته مثلا این همه گفتگو میکنن راجع به حکمت زندگی و فلان و اینا، بعد نظر غلام درباره این که در این جهان چه چیزی نیک است. و شکستن گردن من و گردن تو و افکندنمان به کام رودخانه نیک است. کیست چندان بلند قامت که دستش به آسمان ها رسد و کیست چندان فراخ پیکر که جهان زیرین را در بر گیرد؟ ارباب میگه نه غلام، من تو را خواهم کشت و پیش از خود روانت خواهم کرد.
غلامم میگه آنگاه سرورم تو پس از من حتی 3 روز نیز زنده نخواهی پایید. اصلا چیه این متنه؟ چی کار کردن اون دوره؟ اصلا رو چی بودن به قول امروزیا؟ خب یه سری چیزای دیگه هم باز داریم توی همین متن‌های، در واقع توی همین الواح بابلی و آشوری و اینا. یکی این که تو قانوناشون نگاه میکنی مجازات‌های سنگین دارن برای کسایی که نزورات خدایان رو میدزدیدن یا تندیسا رو، مجسمه ها رو خراب میکردن میدزدیدن. در نتیجه باز عیناً مثل همون مصر میبینیم که یه آدمایی وجود داشتن که اصلا ترسی نداشتن از این خدایان و این تهدیدها و این عذابا و اینا، کارشونو میکردن. یه سری چیزا هم هست خیلی جالبه، یه سری قراردادهای حقوقی هست که اینا مثلا این قراردادا وقتی متناشو نگاه میکنی یه سری ضامن دارن، یه سری گروگانگیری، رهن و فلان و اینا هست که عملا داره نشون میده که خیلی خوب این که مثلا قسم خوردن به خدایانی مثل شمش یا مردوک و اینا اون موقع هم همچی کافی نبوده برای اینکه مثلا یا یه سری آدم قسم بخورن بعد دیگه حرفشون بره، چی میگن، سرشون بره حرفشون نره. نه، اون موقع هم رهن داشتن، نمیدونم پیش پرداخت میدادن، ضامن میذاشتن توی قراردادها و اینا و مکتوبش میکردن. این خیلی جالبه. خب هندو بعد بریم از ریگ ودا و یه شکی که در سرشت آفرینش ثبت شده از اونجا بحث شروع بکنیم که میره به 1500 تا 1000 قبل از میلاد، که توی در واقع کهن‌ترین متن مذهبی اینجا تو همین ریگ ودا هنوز کفر یا الحاد صریح دیده نمیشه. یه جور میشه گفت شک و حیرت فلسفی که شاعر که این ریگ ودا رو نوشته یه جایی یه گسستی براش اتفاق میفته از توصیف‌های اسطوره‌ای ساده. یه جوری انگار مثلا یه شک، یه سوالی براش پیش میاد، اون سواله رو مطرح میکنه. میگه که کیست که به راستی بداند و کیست که در اینجا آشکار کند که این آفرینش از کجا پدید آمده است؟ خدایان خود پس از پدیداری این جهان زاده شدند. پس کیست که بداند آفرینش از چه سرچشمه گرفته است؟ آنکه ناظر والا مرتبه در بالاترین آسمان است، شاید او بداند و شاید حتی او نیز نداند. میبینید که اینجا هم باز یه شکی رو ثبت کرده. نمونه بعدی میریم توی یه متنهایی از مکتب سانکیا. این مکتب سانکیا که دورانیه که یه فیلسوفی به نام کاپیلا یا کاپیلا یه همچی چیزی یه نظام فکری جدیدی بنا میکنه، پیشنهاد میده که در واقع تفکرهای قبلی خودش رو میپذیره، به سنت‌های قبلی احترام میذاره، اما یه کوچولو پا رو فراتر میذاره، مثلا رد نمیکنه. مثلا ویژگیش اینه، مثلا تفکرهای قبلی یا اعتقادهای قبلی رو رد نمیکنه، مسخره نمیکنه، نمیدونم باشون به ستیز بلند نمیشه، میپذیره وجودشو، ولی میگه ببین حالا اگرم، یعنی منظورش اینه آقا شما کار خودتون رو میکنید، ما هم کار خودمون. ما خیلی این برهانهای عقلی که داریم دیگه نیازی نداریم که مثلا به یه چیزی خود شبیه شما فکر بکنیم. میگم خیلی چیز نمیکنه، سرشاخ نمیشه با قبل از خودش. مثلا یه تیکه از متنش میگه که وجود یک خدای آفریدگار اثبات ناپذیر است، چرا که هیچ برهان معتبری بر آن وجود ندارد. اگر او آزاد و بی‌نیاز باشد، میلی به آفرینش ندارد، و اگر در بند نیاز و تمنا باشد، خود ناقص است و نمیتواند خدا باشد. اینا دیگه گیر و گورایی که باش پیدا میکنه. یا یه جای دیگه میگه که تو همین متون مکتب سانکیا میگه همان گونه که شیر ناآگاه و بیشعور به خودی خود در پستان ماده گاو برای پرورش گوساله روان میشود، طبیعت نخستین نیز به صورت خودکار و بر اساس ضرورتی ذاتی کار خود را پیش میبرد. یعنی دیگه نیازی نداره فلان به یه گرداننده و اینا.
یه نمونه دیگه، یعنی بعدتر توی سده ششم قبل از میلاد، اینا مال کیه؟ این مثلا همون سده 7 تا 6 قبل از میلاد تو هند. سده 6 قبل از میلاد یه جنبش شرمنه ها رو داریم. حالا من دیگه سعی میکنم خیلی اینا رو خب وارد نیستم، اسماشو چیز کردم، اگه اشتباهه دیگه خودتون ببخشید دیگه، من فقط حالا سیر تاریخیشو اینجا برام مهم بود. آجیتا کشا کامبالی، یه همچین چیزی که اینا مربوط میشن به دوره شهرنشینی دوم، که اینا دیگه هم عصر ظهور بودا و مهاویران، اون زمانا اینا به وجود میان. اینا میان چیکار میکنن؟ میان اینا یه خورده مادیگراترن. اینا با فروکاستن تن و روان به عناصر مادی عملا یه تیر خلاصی میزنن به ایده هایی مثل کارما و تناسخ و اینایی که قبلا بوده. مثلا یه تیکه از متنای اینا رو ببینیم. هیچ خیری در قربانی و نذورات نیست، هیچ پاداش یا کیفری برای اعمال نیک و بد در کار نیست. نه این جهانی هست و نه این جهانی هست و نه آن جهانی. انسان یک سره از 4 عنصر ساخته شده است. هنگامی که میمیرد، آنچه خاک است به خاک باز میگردد، آب به آب، آتش به آتش و باد به باد و حواس او به فضا میپیوندند. 4 مرد جسد او را بر دوش میبرند و تا پای آتش ورد و دعا میخوانند، اما استخوان‌هایش سپید میشود و نزوراتش خاکستر. سخن گفتن از پاداش، سخاوت و جهان دیگر، هذیان و لفاظی ابلهان است. احمق و فرزانه هر دو با مرگ یکسان نابود میشوند، یا حالا هر دو با مرگ یکسان نابود میشوند و پس از مرگ چیزی باقی نمیماند. بعد از این تقریبا همین حدودا یه مکتب دیگه هم کاملا دیگه خیلی رو ماتریالیستی به وجود میاد به نام مکتب چارواکا یا لوکایاتا. لوکا کلمه به معنی توده، به معنی مردم توده‌ای. احتمالا همون ریشه های لوکال و اینا، لوکالیتی و اینا از همین جا میاد، که این توی تفکر، در واقع توی سیر تفکر هند، این یکی از رادیکال ترین تفکرات الهادیه که رسما دیگه میگه فقط داده های حواس 5گانه معتبرن. میگه روح توهمه اساساً، دین و متون وداها و اینا کلن دیگه میزنه زیرش، میگه اینا همه ابزار کاسبی و مفخوریه، ابزار کاسبی و مفخوری کاهنانه و انسان رو دعوت میکنه که بیا فقط دنبال لذتگرایی عقلانی و همون غنیمت شمردن حیاتی و فلان، حیات عینی و اینا. یکی دوتا نمونه بخونیم ازش. نه بهشتی در کار است، نه رهایی ابدی و نه هیچ روحی در جهانی دیگر. تا زمانی که زندگی شادمانه زندگی کن، زیرا هیچ چیز از چنگال مرگ در امان نیست. اینجاش خیلی باحاله. حتی اگر لازم است وام بستان و روغن ناب بخور، قرضم بگیر کیف کن، زیرا کالبدی که تبدیل به خاکستر شد هرگز باز نمیگردد. آیین‌های آتش، سرودهای سودا، مالیدن خاکستر بر تن و ژست‌های زاهدانه، جملگی ترفندهایی برای امرار معاش کسانی است که دانشی ندارند جز فریب. یه نمونه دیگه. اگر حیوانی که در آتش قربانی ذبح می شود مستقیما به بهشت می رود، پس چرا آن به رحمن قربانی کننده پدر پیرش را قربانی نمی کند تا بیدرنگ به بهشت پرکشد؟ اگر غذایی که در این جهان به کاهن می دهید مایه سیری روحی در جهان دیگر می شود، پس چرا وقتی کسی به سفری دور می رود برایش توشه می فرستید؟ کافیست در خانه غذایی به نیت او بخورید تا شکم مسافر در راه سیر شود. فضیلت و رذیلت پدیده‌های وضعی و قراردادی اند، نه قوانینی کیهانی. هیچ کارمایی برای حساب کشی وجود ندارد. این هم یه دور کوتاهی بود بر نمونه‌هایی از متن‌های بی خدایانه یا الهادی در هند. بریم سراغ یونان. خب قبل از خوندن خود نمونه ها، من این کتاب رو دلم نیامد بهتون معرفی نکنم مجزا. پاره نوشته های پیشا سقراطی، دنیل لولیو گراهام، ترجمه بهناز دهکردی، انتشارات امیرکبیر. فوق العاده کتاب خوبیه. خب از اسمش هم پیداست، تمرکزش روی جمع‌آوری آثار باقی مونده به جا مونده از فیلسوفای پیشا سقراطیه که برای این بخش من خیلی ازش استفاده کردم، خیلی کمک کننده بود.
فقط یه مقدمه‌ای داره که یه خورده بحث میخواد راجبش بکنیم که حالا جای دیگه‌ای بهش میپرزم، ولی کتاب فوق‌العاده کتاب خوبیه. بریم نمونه ها رو بخونیم. خب اول نمونه‌ای که یه نگاهی بهش میندازیم یه تیکه کوچیکی از یه فیلسوفی به نام گزنوفانس یا زنوفانس که عملاً یقه هومر رو میگیره. میگه که خدایان هومر و هزیود چیزی جز بازتاب چهره، ضعف‌ها و رذائل خود انسان‌ها نیست. یه تیکه متنشو ببینی. میگه که حبشیان میگویند خدایانشان سیاه‌پوست و با بینی‌های پهنند و تراکیعی‌ها میگویند خدایانشان چشمانی آبی و موهایی سرخ رنگ دارند. اما اگر گاوان، اسبان یا شیران دست می داشتند یا می توانستند با دستانشان چون انسانها نگارگری و پیکر تراشی کنند، اسبان پیکره های خدایان را شبیه اسب می تراشیدند یا می کشیدند و گاوان شبیه گاو و کالبد خدایان را درست به همان صورتی می ساختند که پیکر خود آنان بدان شکل است. این اساساً نقدیه که به خدایگانی که هزیود و هومر و اینا ساختن وارد میکنه. میریم سراغ، یعنی بعداً توی مثلا سده 5 قبل از میلاد، این مال کیه؟ این مال سده 6 قبل از میلاده. یه سده بعدتر، سده 5 قبل از میلاد، پروتاگوراس رو داریم. پروتاگوراس اساساً کسیه که اگنوستیسیزم رو بنا میکنه، ندانمگرایی رو میاره وسط، منسوبه به این که اولین بار اینه که ندانمگرایی رو باب میکنه. توی یه رساله‌ای داره به نام درباره خدایان که خب جنجالی هم میشه، آتیش میزنن و اینا، اونم فراری میشه و مثلا کلا دیگه فراری زندگی میکنن. رسالش یه تیکه اینجوری میگه توی اون رساله درباره خدایان. میگه درباره خدایان من توانایی دانستن هیچ چیز را ندارم، نه اینکه آیا وجود دارند و نه اینکه وجود ندارند و نه اینکه چه شکل و هیئتی دارند، زیرا موانع بسیاری بر سر راه این دانایی است، تاریکی و ناپیدایی موضوع و کوتاهی عمر آدمی. چون اساساً پروتاگوراس معتقده که میگه انسان معیار همه چیه، یعنی اشارش، یعنی توضیحش در واقع اینه، میگه ما برای همون توی اون اپیزودی که راجع به چرا مغز ما خدا پرسته یه توضیحی دادم از ابزار شناختی که ما داریم، که ما فقط دستگاه شناختی انسان رو داریم، هیچ چیز دیگه ای نداریم. در نتیجه هر چی ثابت میکنیم، رد میکنیم، تجربه میکنیم، توضیح میدیم فلان اینا، همش از فیلتر دستگاه شناختی انسان میگذره دیگه. برای همین میگه من نمیدونم حقیقت ماجرا چیه. همون حدود سده 5 قبل از میلاد کریتیاس رو داریم که یه دولت مردیه توی آتن و دایی افلاطونه که نمایشنامه سیزیف یا سیزیف رو منصوبه که این نوشته، که اونجا یه توضیحی، یعنی یه تیکه از متن اینجوری میگه زمانی بود که زندگی انسانها بی‌نظم، وحشیانه و زیر سلطه زور بود. سپس انسانها قوانینی وضع کردند تا عدالت حکم فرما شود. اما قانون تنها مانع از ستمهای آشکار میشد و مردم در نهان به تباهی ادامه میدادند. در این هنگام بود به گمان من که مردی خردمند و زیرک برای نخستین بار ترس از خدایان را برای انسانها اختراع کرد تا برای بدکاران هراسی همیشگی باشد، حتی اگر در نهان عمل کنند، سخن گویند یا بیاندیشند. او خدایی را معرفی کرد که نامیراست، همه چیز را با ذهن میشنود و میبیند و با چنین داستانی حقیقت را با دروغی سودمند پوشاند. داستانی نه، میگه آقا قانون برای اون کارهایی که معلوم بود مانع میتراشید و میتونست جلوی آدم ها رو از کارهای بد عیان بگیره، برای خلوتش یه آدمی اومد یه دینی اختراع کرد که بگه تو خلوتم یکی داره نگاهتون میکنه، خجالت بکشید. بعد از اینا دموکریتوس رو داریم، همون دموکریتی که داستان اتم و فلان و اینا رو مطرح میکنه، سده 4 و 5 قبل از میلاده. دموکریتوس خب میگه عملاً خیلی ماده‌گرا میکنه همه چی رو دیگه، یعنی میگه که ما عملاً طرح الهی و دخالت ارواح و اینا رو اصلا لازم نداریم. بعد جهان هم چیزی جز حرکت مکانیکی و برخورد کور ذرات مادی در فضای خالی نیست. متنش اینه.
تنها اتم‌ها و خلأ در واقعیت وجود دارند. هر چیز دیگر صرفاً نظر، عرف و توهم حواس است. نه چیزی از عدم پدید می آید، نه چیزی به عدم باز می گردد. همه چیز بر اساس ضرورت مکانیکی رخ می دهد، نه مشیت و اراده خدایان. و بعد دیگه اپیکوریان اساساً میزنن به دمرا دریابی و اینا دیگه، که میگه اگر خدایانی هم باشن یه جای اون بالا واسه خودشون توی آرامشی به سر میبرن و اصلا حواسشون به ما نیست و هرچی هم ما اینجا خودکشون میکنیم اصلا اونا به هیچ جاشون نیست. که یه نامه معروف داره که در واقع مواجهش با مرگ رو داره توضیح میده، نامه به منوکئوس. نامش اینجوری میگه به مرگ خوب گیر و بدان که مرگ هیچ ربطی به ما ندارد، زیرا هر خیر و شری در احساس نهفته است و مرگ پایان تمام احساس هاست. پس مرگ هولناکترین شرور هیچ نسبتی با ما ندارد. تا هنگامی که ما هستیم مرگ حضور ندارد و آنگاه که مرگ فرا میرسد ما دیگر وجود نداریم. خدایان نامیرا و شادکامند اما جهان را اداره نمی کنند. آنان به خشم نمی آیند و پاداش و کیفری نمی دهند، زیرا دغدغه و خشم تنها برازنده موجودات ضعیف و نیازمند است. بعدتر یه لوکرتیوسی رو داریم که یه شاهکاری رو به نام درروم ناتورا، در اون مایه کائنات، می نویسه و یه شعریه که یه تیکش اینجوری میگه که هیچ چیز از هیچ پدید نمی آید و هیچ چیز به هیچ تبدیل نمی شود. خدایی وجود ندارد که ماده را خلق کرده باشد. ماده همواره بوده و تغییر شکل می دهد. و بعد همین بزرگوار جلوتر یه نقد اساسی به دین میکنه و اشاره میکنه به داستان قربانی شدن ایفیگنیا، دختر آگاممنون، و بعد اینجوری تیکه میندازه و نقد میکنه، میگه دین توانسته از چنین شرارت و جنایت عظیمی به بار بیاورد. یعنی میگه بدون دین کسی توجیه نداره که دخترش قربانی بکنه برای جلب رضایت خدایان جنگ و فلان و اینا. اینم از یونان. بریم یه نگاهی بندازیم به ایران. خب توی ایران هول و هوش کی داریم بحث میکنیم؟ 2200 تا 2500 سال پیش، دوران اشکانی و بعدش یه کمی در عهد ساسانی. اولین در واقع چیزی که برای ما توی این بحث حائز اهمیته و یه خورده خوبه نگاش بکنیم، تجسد شک و کفر توی اساطیر و متون کهنه. کجا؟ یکیش توی آیین زروانیه که به اصطلاح همون شک زروان معروفه، که داستانش چیه؟ توی آیین زروانی، زروان خدای زمان بیکرانه 1000 سال قربانی میده، فدیه میده تا صاحب پسری بشه که همون هرمز یا هورمزده، که اون پسر جهان رو بیافرینه. در آخرین لحظات یه شکی به دلش میفته که آیا این قربانی ها، این فدیه اثری داره یا نه. اون یه لحظه شک باعث میشه که همزمان هم نطفه هرمز تو شکل بگیره، هم نطفه اهریمن. یعنی شک باعث میشه که تمام اون اثرات قربانی کردن و فلان اینا 1000 سال قربانی کردنش از بین بره، همزمان با اهورامزدا یا همین هرمز اهریمن شکل بگیره. این تفکری که توی زروانیان هست. بعد میام توی بندهش، توی اسطوره آفرینش ایرانی نگاه میکنیم، میبینیم که هرمز نخستین زوج بشر رو که میآفرینه، یعنی مشی و مشیانه، ابتدا هورمزد رو میپرستن، ستایش میکنن، اما یه خورده جلوتر یه شکی به دلشون راه پیدا میکنه و اهریمن بر اندیشهشون غالب میشه و اونجا یهو اعلام میکنن که اهریمن آب و زمین و گیاه و چیزهای دیگر رو آفریده و این در واقع این دروغی که میگن اونا رو خطاکار و کافر میکنه. یا یه نمونه دیگه، ناسپاسی و ادعای جمشید رو داریم دیگه. جمشید یه پادشاه بزرگ اساطیریمون
که غرور میگیرتش، یهو انگار یه چیزی شبیه ادعای خدایی میکنه و خودشو آفریدگار مینامه و یه همچین چیزی. بعدم به خاطر اینکه این غرور میگیرتش، فرح ایزدیش در قالب یک مرغ ازش جدا میشه و دهنش سرویس میشه. یعنی بعدم ضحاک میاد یعنی دهنش سرویس میکنه. یه تفکر یا یه میشه گفت شاخه فکری خیلی جدیتری بعداً شکل میگیره تو ایران به نام دهریگری یا اصطلاحاً همین مادیگرایان زروانی. بعداً اندیشهشون یه خورده مفصل تر میره جلو. اینا یه جور میشه گفت متفکران دگراندیشی هن که آثارشون رو ما نداریم طبعا چون الحادی بوده و زدن نابود کردن. منتها از کجا که گفتم بهتون اینجور آثار رو ما از ردیه نویسی ها میفهمیم که همچین چیزی وجود داشته. یعنی اینقدر این کتاب ها مهم بوده و فلا اینا که میان یه چیزایی می نویسن اینا رو رد کنن و ما از این جوابی که به اینا میدن میفهمیم اینا وجود داشتن. کجاها مثلا ردیه های اینا رو میتونیم ببینیم؟ توی یه مجموعه به نام دین کرد یا یه مجموعه به نام شکند گمانی که ویزار یا که چیز اسمشو میذاره صادق هدایت تیکه‌هاشو چاپ میکنه به فارسی و اسمشو میذاره گزارش گمان شکن، که اینا میان چیکار میکنن؟ اساساً ایده آفرینش جهان از عدم توسط اهورامزدا رو اینا رد میکنن و اینا میگن که آقا ریشه همه چیز گیتیه، یعنی ماده فیزیکیه و زمان بیکرانه، زمانم بیکرانه، دهر، اصلا دهر به معنی زمان بیکران است، که میگن آقا این ترکیب تبایع مادی به خودی خود حیات به وجود میاره. این عناصر هم وقتی متلاشی میشن زندگی تموم میشه، دیگه بهشت و دوزخی هم وجود نداره و خود این اساساً یه تفکر ماده‌گرا یا متریالیستی علیه اون بوروکراسی و تسلط همه جانبه‌ای که موبدان زرتشتی اون دوره پیدا کردن. اینجوری با اینا چیز میکنن. بعدن هم که اسلام میاد تو ایران، خب خیلی حالا توی اون دوره مثلا قرن 3 و 4 هجری مهمه که ببینیم تفکر الهادی چی بوده. بعدن که خب حالا یه توضیح کوتاه راجبش میدم که اصلا بعدن قضیهش فرق میکنه اصلا. ولی همون دوران اوایل اسلام که وارد ایران میشه، 2 نفر خیلی مهمه که یه نگاهی بکنیم به تفکراتشون. یکی زکریا رازیه و یکی ابن راوندی. رازی در واقع ملحد به معنی منکر وجود خدا نبود، خب، ولی تفکراتش دیستیه. دیست یعنی چی؟ یعنی خداپرسته ولی عقلگراست. یعنی میگه که ما به ادیان و پیامبران نیاز نداریم، مستقیما باید بریم به خود خدا وصلیم. حالا یه نگاهی کوچولو به چیزش میکنم، تفکراتش. در واقع اینجوریه که رازی به صانع و آفریدگار جهان باور داره و یه نظام فلسفی رو پیشنهاد میده خودش به نام قدمای خمسه، که میگه ما 5 تا چیز ازلی، 5 اصل ازلی داریم. ما باری تعالی رو داریم، نفس کلی رو داریم، ماده اولی رو داریم، مکان مطلق، زمان مطلق. اینا رو داریم دیگه. وحی و نبوت و معجزه و این کتب آسمانی اینا همه بریز دور، به درد ما نمیخوره. استدلالاش چیان؟ خب اینم البته بگم که مثل خیلی از تفکرات الهادی دیگه‌ای یا تفکرات حالا منتقد یا خلاف جریان دیگه‌ای، کارای رازی هم ما خیلی هاشو نداریم، مثلا دیگه سوخته شده رفته و سانسور شده و اینا. ولی اینقدر متنا مهم بوده که فیلسوفای دیگه میان بهش جواب میدن، مثل ابو حاتم رازی یا حمیدالدین کرمانی بهش جواب میدن. از جوابایی که میدن ما میفهمیم که این کتابا بوده. یه چند تا استدلالشو با همین نگاهی بندازیم. مثلا میگه که یه جایی در کتاب اعلام النبوه یا اعلام النبوه یه هم چیزی، اعلام به نظر، میگه از کجا روا دانستید که خداوند مردمی را به نبوت اختصاص دهد و دیگران را بر آنان برتری ندهد و ایشان را پیشوای دیگران سازد و مردم را محتاج آنان کند. خداوند عقل را به تمام انسانها داده تا با آن نیک و بد را بشناسند و نیازی به واسطه نداشته باشند. اینجا داره میگه خداوند عادله، پس عقل رو به همه ثابت یکسان داده و بی نیازیم از اینکه یکی بیاد چیز بکنه، یکی بیاد برای ما پیامبری بکنه. یه جا نقد دین میکنه، میگه پیامبران به جای هدایت میان مردم دشمنی انداختند.
هر گروهی گفت حق با پیامبر ماست و دیگری گمراه است و از این رهگذر جنگ‌ها و خونریزی‌های بی‌پایان در جهان برپا شد. از اون طرف هم در کتاب مخارق الانبیا میگه که این در واقع معجزه هایی که پیامبران انجام میدن اینا همه شعبده و توهم و فلان و ایناست و هر کی فریب و بازی و ایناش بهتر باشه، دستگرمی بهتر بتونه انجام بده، چی میگن دستگرمی، تردستی بهتر بتونه انجام بده، این چیز دیگه پیامبر بهتریه. از اون طرف بحثش این بود، میگفت که علم تجربی و فلسفه تکامل پیدا میکنه، اما دین، بگم همون موقع داره میگه اینو، میگه دین یه پدیده بسته و ایستای بر پایه تعبد و تقلید کورکورانه از گذشتگان. یعنی تفکراتشو میبینین دیگه، یعنی خیلیا الان مثلا انواع تفکرایی که الان وجود داره و انواع اعتقادایی که الان داریم میبینیم که مثلا اختراع جهان مدرن نیست و حالا جالبیش هم اینه، یعنی در واقع حالا یه چیزی بخوام یه نتیجه کلی از این بگیرم این که آقا کلا خیلی فکر نکنین این ایده هایی که الان داریم ایده های بکریان که فقط به شما رسیده، به ما رسیده و بر اساس مثلا پیشرفت علم و فلان و اینا که همه دارن همین حرفا رو میزنن دیگه، حرفایی که امروز داریم همه میزنیم، حالا هر کدوم به نوعی رفتیم دنبال یکیش دیگه. آدم بعدی که گفتم کنار رازی باید نگاش بکنیم ابن راوندیه، همون قرن سوم، منتها یه فرقی با رازی داره. رازی یه خورده حالا مثلا علمی، فیلسوف، اخلاقی فلان اینا بود، راوندی یه خورده رادیکال و همچی کله خره، میکشه زیر ماجرا اصلا اسلام و قرآن و همه رو اینا، یه وقتی هم مثلا یقه خود خدا رو هم میگیره و اصلا این خیلی چیزتره، خیلی رادیکال تره واقعا. که زاده راونده، یه شهری نزدیک کاشون یا اصفهان، جوونیش میره بغداد و میشه یکی از تندترین متکلمان مکتب معتزله اول. مکتب معتزله اینا عقلگرایان اسلامیان. بعد یه جوری با این خود همین مکتب معتزله یه مشکلات درونی پیدا میکنه، بعد یهو شروع میکنه علیه اسلام هم کتاب نوشتن. به خاطر همین یه لقبی بهش میدن، بهش میگن این ملحد دورانه، یعنی اصلا نه تنها الان، یعنی یه جور ملحدیه که هیچ وقت بخشیده نمیشه، که خب اینم طبعا فرار میکنه و اینا قایمکی سالها زندگی میکنه. درست مثل رازی کتابای ابن راوندی هم سوزونده میشه طبعا، اما خب چون یه ضربه ای رو میزنه به اسلام که خیلی ضربه مهلکیه، مجبورن بزرگترین متکلمان مسلمان که بهش جواب بدن دیگه و باید دینشون رو نجات بدن، چون خیلی در برابر استدلال این حالا باید جمع شن و چیز بنویسن. برای همین ما از اینجا میدونیم دوباره مثل خیلی های دیگه که توی ردیه ها میبینیم کاراشو. یکم مثلا نمونه های ازش ببینیم، مثلا نقل قولایی که ازش میشه. یه پارادوکس خیلی مشهوری داره، پارادوکس ابن راوندی، که توی کتاب از زمرد اومده، میگه که آنچه پیامبران آوردند یا با عقل انسان همخوانی دارد یا در تضاد با عقل است. اگر با عقل موافق باشد، عقل خود به خود آن را میفهمد و بدون فرستادن پیامبر هم بدان دست میافتیم، پس نبوت کاری لغو و بیهوده است. و دو، اگر با احکام عقل در تضاد باشد، مثل دستور به قتل، قربانی یا اعمال نامعقول، پس پذیرش آن باطل و ضد حکمت است. در هر دو حالت نیازی به پیامبران نیست. یه جای دیگه هست که شریعت و یه سری مناسک و شریعت و اینا رو نقد میکنه. میگه که این که انسان جامه‌اش را برکند، دور خانه ای از سنگ 7 بار بچرخد، میان 2 تپه بدود و به سنگ‌های بیابانی سنگ پرتاب کند، چه تفاوتی با کارهای دیوانگان دارد؟ عقل سالم کجای این اعمال را حکمت می‌بیند؟ و یه جای دیگه هم توی کتاب الدامغ میزنه و معجزه بودن قرآن رو هم میترکونه، میبره زیر سوال. میگه فصاحت قرآن صرفاً زبانی قبیله‌ای و محلی است. خطیبان و شاعرانی چون امرالقیس کلامی به مراتب فصیح‌تر و پرمعناتر سرودند. اگر قرآن را معجزه می‌دانید، پس ریاضیات بطلمیوس، هندسه اقلیدس و موسیقی نیز معجزه‌اند و سازندگانشان پیامبرند، چرا که افراد عادی از آوردن مانند آنها عاجزند. که دقیقاً کلمه هایی که راجبش میگن همونجوری به کار بره. یه جای دیگه هم هست که صفت خدا رو برمیداره به محاکمه میگیره در کتاب عبس الحکمه.
میگه چگونه خدایی که او را رحیم و علیم میخوانید کودک شیرخواره را گرفتار دردهای هولناک و بیماریهای سخت میکند؟ آیا اگر این کار از یک انسان سر میزد او را دیوانه و ستمگر نمیخواندید؟ چرا آزمودن و درد دادن به موجودی ناتوان باید نشانه حکمت الهی باشد؟ اینم داستان ایران که در واقع یه نگاهی کلی کردیم مثل تمدن‌های دیگه به اینکه نمونه‌هایی رو دیدیم از تفکر منتقد دین و اینا. وقتی به سراغ شرق آسیا هم میریم دقیقا همین الگو داره تکرار میشه. یعنی اول شک و تردید و بعد اول مثلا یه جور حیرت و سوال و اینا، بعد میکشن زیرش عملا کلا. که خب مثلا ما از سده 6 و 5 با کنفوسیوس شروع میکنیم توی شرق آسیا که عملا مثل کاری که تو هند اتفاق افتاد. کنفوسیوس هم میاد میگه آقا قبلی ها باشن، خوبن، محترمن، حالا ولی مثلا یه خورده چیزا هم مثلا مادی هم میشه نگاه کرد دیگه، حالا همه چی رو لازم نیست اونجوری نگاه کنید، ولی شما هم باشید، شما هم آخه محترمید فلا اینا. یه تیکه مثلا متنش رو ببینیم. میگه که جیلو درباره چگونگی خدمتگزاری به ارواح و خدایان پرسید. استاد گفت هنگامی که هنوز توانایی خدمت به زندگان را نداری چگونه میتوانی به ارواح خدمت کنی؟ او پرسید جسارتاً درباره مرگ میپرسم. استاد گفت هنگامی که هنوز زندگی را نمیفهمی چگونه میتوانی مرگ را بشناسی؟ بعد میم جلوتر سده 3 قبل از میلاد هان فیزی یه همچین چیزی یه مکتبی رو راه میندازه به نام لگالیسم که میاد هر گونه دخالت ارواح و شانس و طالبینی و اینا رو رد میکنه. که یه تیکش متنشو ببینیم. کشاورزی از اهالی سونگ در مزرعه‌اش کنده درختی داشت. روزی خرگوشی با شتاب دوید به کنده خورد، گردنش شکست و مرد. کشاورز از آن پس خیشها را رها کرد و کنار کنده نشست به این امید که باز خرگوشی ببیند، اما خرگوش دیگری نیامد و او مایه تمسخر مردم شد. حکمرانی که بخواهد با اتکا به نذورات، قربانی‌ها و احکام شاهان باستان بر مردم امروز فرمان براند، درست مانند همان کشاورز است که کنار کنده در انتظار بخت نشسته است. خب میایم سده 1 میلادی از وانگ چونگ در کتاب میزانهای انتقادی اتکر براتون میخونم. میگه که اگر آسمان آگاهانه باران میباراند تا دانه ها و غلات برویند، پس باید مراقب می بود تا بارانهای سیلاسا محصولات را نابود نکنند. حقیقت آن است که آسمان هیچ اراده و نیت انسانی ندارد. باران تنها برآمده از انباشت بخار و سرمای هواست. انسانها گمان می کنند حوادث برای رفاه یا مجازات آنها طراحی شده است. حال آنکه پیدایش انسان در این جهان درست مانند روییدن کک و شپش بر کالبد جهان است، پدیده خود به خودی و بدون قصد قبلی. اینجا دیگه ما رسما وارد عصر دین انگار داریم میشیم. به طور خیلی مشخص داریم وارد قرون وسطی میشیم. حوالی قرن 4 و 5 میلادیه تا قرن 14-15 میلادی. دوره‌ایه که دیگه دوره اوج ادیان ابراهیمیه، هم به لحاظ پختگیشون، هم به لحاظ جا افتادگیشون، به لحاظ تثبیتشون. و نه تنها تثبیت شدن و جا افتادن، دیگه رسما قدرت سیاسی دستشونه. تو اروپا جریانایی رو داریم که دیگه انحصار خیلی چیزا دست کلیسا، اقتصاد و سیاست و اینا، تا حتی دوره‌ای هست که حمل کتاب مقدس و داشتن کتاب مقدس مسیحیان اساساً برای افراد غیر متخصص دینی ممنوعه، یا ترجمه کتاب مقدس به زبانهای دیگری غیر از لاتین کلاسیک ممنوعه. عرضم به حضورتون که دیگه داستان اون تفتیش عقاید رو داریم و اینا، و این داستان درگیری دین با انواع الحادها خیلی مفصله و دیگه اساساً اوج تاریخ ادیان دیگه مال این دور است دیگه. یه تقریباً 1000 سالی هم طول میکشه از قرن 4 و 5 تا قرن 14-15 که میگم تفتیش عقایده و با دانشمندا در میافتن. بعد تازه خود اینها درون خودشون کلی انشعاب و نمیدونم مثلا تکفیر و فلان و اینا دارن، چه دین اسلام، چه مسیحیت، چه یهودیت، نه همه مفصل، که دیگه میگم خیلی دیگه جزئیات وارد بحث تاریخ ادیان میشیم. و این دوره
به لحاظ الحادی و نمیدونم بی خدایی و اینا، تفکر منتقد و تفکرهای این شکلی قطع نمیشه هرگز، تا برسیم به عصر روشنگری که قرار شد فقط تیتروار بگم که چه اتفاقایی میفته و نقطه عطفا رو بگم دیگه. عصر روشنگری که عملاً با ماشین چاپ و اون داستان، اون اعتراضی که مارتین لوتر میکنه علیه کلیسا و فلان اینا، اون یه گشایش های اتفاق میفته و اعتراضای شکل میگیره و اینا، که بعد میشه مکتب پروتستانیسم و اینا، دیگه انحصار کلیسا رو به هم میزنه و در واقع دوباره یه اوجی میگیره تفکر منتقد و تفکر حالا مادیگرایانه و حالا الحادی شاید بشه گفته این، ولی مادیگرایانه و همون داستان بی خدایی که ما میخوایم دنبال بکنیم، یه جوری دوباره غالب میشه یا گسترده میشه که دیگه کلیسا و حالا نهادهای دینی دیگه خیلی جلوشو نمیتونن بگیرن، عملا جلوش ول میشه. که اینجا توی سده 17 و 18، توی قرن 17 و 18 ما 3 نقطه عطف داریم. یکی خب اسپینوزا که خدا رو با طبیعت یکی میدونه و تعریفش از خدا ارائه میده. از این طرف ماتریالیسم فرانسوی رو داریم با هولباخ و دیدرو که بحثشون اینه که اصلا ماده یه سامانه خودکفاه، بی‌نیاز از طراح، و مذهب رو به عنوان ابزار استبداد سیاسی میدونن و نقدش میکنن. یه شکاکیت معرفتی مطرح میشه این سمت از طرف هیوم و کانت که اساساً دارن میگن آقا ما عقلمون ناقصه، با عقل ناقص هم گزارهای ماوراءالطبیعه رو نمیتونیم بکنیم. خیلی دارم خلاصه میگم میدونم، ولی اینا فقط سر نخو میخوام اینجا بهتون بدم دیگه، فقط برای این که توی این اپیزود ما یه دور کامل حداقل به لحاظ زمانی زده باشیم. توی قرن 19 هم ما 3 نقطه عطف بسیار مهم داریم که خیلی خیلی تاثیرگذارن و باید جداگونه مفصل راجع به هر کدوم بحث بکنیم. یکی داروینه با انتشار کتاب منشأ انواع و معرفی تکامل. مارکس رو داریم با معرفی ماتریالیسم تاریخی و اون جمله معروف دین افیون توده هاست که میگه دین یه مخدریه برای تسکین رنج طبقاتی. و نیچه رو داریم با مرگ خدا که عملاً داره فروپاشی تکیهگاه اخلاقی و ارزشی غرب رو داره اعلام میکنه و یه هشداری میده درباره ظهور نیهیلیسم و عملاً داره دعوت میکنه انسان رو به این که شما لازم دارین که ارزش‌های نوعی رو برای خودتون دست پا کنین وگرنه نیهیلیسم میاد میخورتتون. توی قرن 20 و 21 قطعاً یکی از نقطه عطفای بسیار بسیار مهم فرویده که روانکاوی رو پایه‌گذاری میکنه و میگه که خدا اساساً چیزی نیست جز فرافکنی تصویر پدر حامی برای مهار اضطراب و درماندگی در برابر طبیعت. بعدن اگزیستانسیالیسم رو داریم از طرف سارتر و کامو که اساساً هر گونه طرح ازلی برای تحقق آزادی مطلق انسان رو نفی میکنه و میگه که ما باید به صورت فردی برای زندگیمون ایجاد معنا بکنیم. و بعد دیگه جریانی که خب سردمدارش داکینز و هریس و هیچنز و اینان دیگه، که اینا در واقع با ایده خدا به عنوان یه فرضیه علمی ابطال شده برخورد میکنن و یه سری مبارزه مثلا رسانه‌ای و آموزشی و اینا را میندازن و جریان محتوایی درست میکنن اینا تا با اون جزمگرایی دینی مقابله بکنن. و تازه ترین موجی هم که در این سیر باید ازش اسم ببریم مباحث علوم شناختی، عصب پژوهی و روانشناسی تکاملیه که اساساً چکیده و خلاصش اینه که دین یه محصول جانبی و ناخواسته‌ایه حاصل از روند تکامل مغز انسان که تو ویدیوی چرا مغز ما خدا پرسته مفصل بهش پرداختم. اینم در واقع یک مرور خیلی هم خلاصه در این حال مفصلی بود از آنچه که بشر به عنوان بی خدایی تا به امروز ثبت کرده و میشه ردشو زد. تا اپیزود بعدی در تماسیم.